قومای گل سلام ای چهارمنه ویدیو است که ما دمنی هر ویدیو کسته یک چپتری کتاب استارتاپ نیشن زر کسته در زبان خود یک مختصر خلاصه زر کسته بیان منم تیزی ویدیو کسته مو چپتری سی از کتاب را کسته خلاصه شر کسته در زبان بیان نم آتر دمنی چپتری سیش کسته دو خاصیتی اسرائیلی‌ها را کسته مطلب پروموت منه یا مطلب دوبارهش کسته دیسکس نوده توری مثال کسته چیزام اول نگفشی است که مگه جوانای اسرائیل کسته مقابل جوانای دیگه دنیا کسته اکثر از نا کسته زیاد سفر منه و سفر دو تر جایا منه که اونا انوکه جایا است و بسیار دور افتاده جایا است دیگه مطابق آتر کسته مگه جوانای اسرائیل که دمنی از 20 سال تا 30 سال را کسته اینا کسته تقریبا یک درجن ملک را کسته سفر کردن اکثر جواناش بزو از بعد ریزن چی کسته دیسکس منه یک اکسپکت چی است دویم اکسپکت چی است که اینا کسته دینوانی مبلغ اکانومی خسته می تریول که نامونه علاوه زی کسته اینا بسیار زیاد تریول در کراس دنیا در فول دور افتاده جایا دو جای که اکثر کلان کمپنیا کسته ملتی نیشنل کمپنیا سفر نمونه اینا سفر نه داون چې کسته نو بزنس سیټ اپ منه نه صرف نو بزنس سیټ اپ نه بلکې نه تبلیغی بزنس سایز خود خورم منه و این تر کسته اینا منی اکانومی ملک کسته یک کردار دانه خب اول کسته موری د باریزی که مطلب اینا چرا جواناش کسته اکثر سفر منه قصد نسبت دیگه ملکا یعنی جواناش کسته که 23 سال شد تا 35 سال گیر کسته اینا قریب یک درجن ملکار سفر نه یک ریزن چی نام مگه که آرمی است همون ترکیمت مو د پری پیشنه چپتر شم ذکر شرکتی که جوانا که ده های سکول است پورا ریکارد از نا کسته د پیشی آرمی از نا است و آرمی کسته چیزر کسته بیست ریکارد استودنت ها کسته دیساید نه که خو کدام از نا صلاحیت داره که د کدام جای پور البته این مندیتوری است مطلب هر کس مندیتوری مطلب واجب است که هر دختر هر بچه کی های سکول پاس نزوات اینا کسته باید دمنی فوج کسته بور سرویس کنه 2 سال تا 3 سال را کسته خب دیگه حال مور نمیخوای واپس بلیزو سیکشن تو بوری وقتی که ازی واجبی خدمت وقتی که اینا کسته فارغ میشه خو آرمی لایف کسته سخت است تف است باز میگه یک ریزن این است که اینا چرک از آرمی بدرش 2-3 سال سخت لایف زندگی کرده سخت زندگی تیر کرده نوجوان بچه کسته 18 ساله تا 20 ساله را کسته انزیوالا دیگه وقتی که اینا از اونجی برو بدر میشه باز اینا کسته در چیزا موره در تریول موره تا که مطلب مندگی خستگی که دوران خدمت دمنه آرمی خودران امور کسته مندگی خلاص کنه مگه یک وجهش لیکن مگه ازو کدام کلان ریزن چی ای است که گرد برد اسرائیل کی چیزا است نیبرز است دیگه اون نیبرز کسته اکثرا سفری پابندی داره مثلا مگه تو ونی چند گنته کسته تو میتنی دمشق بور کی پایتخت سوریه است مگه چند گنته د اول کسته فاصله است مطلب تو درایو که رفته د اونجی میتنی تو از میتنی د بیروت بوری که فول نزدیکه فول شاید زو قدم از دمشق قدم نزدیک موتر تو میتنی د کایرو بوری د قاهره کسته بوری چیزا کسته کی پایتخت مصر است مطلب دیگه شهرهای مصر کسته موتر تو میتنی د اردن بوری دیگه اینا تمام همسایه ملکاش است لیکن تمام همسایه ملکا کسته رابطهش خود نه صحیح است حتی که وقتی که یوما مطلب اردن قد چیزا کسته مصر که ریلیشنشپ خو نارمالایز کردن بعضم کسته بسیار کم مردم تنستند از ملکا کسته سفر کنن خب از خاطری بسیار زیاد وجوهات شکسته بس دویم کسته مگه پیش ازی که حتی که اسرائیل کسته دا وجود باید بزنس از ناره کاروبار از ناره کسته عربای گرد برچی که بودونه کسته بایکاٹ کدد و همونطور که امریکا کسته مطلب سنکشن زدن در خلاف ایران کسته دیگه نه صرف بایکاٹ از نه کسته پرایمری بایکاٹ است یعنی مطلب دایرکت پرودکت یا سرویسی بزنس های اسرائیلی کسته بایکاٹ نه نخرین بلکه مگه اگر گو فارن کمپنی هم کسته اگر قدزنا بزنس کت اورم کسته نه بایکاٹ شرمونه اور کسته سیکنڈری مگه بعض مگه اگر ترشریش معنیش است که فرم سال
تو بلیز مثلا پابندی زده باز تو خدمه سرویس یا گو پروداکت خید نمیخری باز اگر گو کمپانی دیگه که است از ما بخره تورم که است پابندی میشه سکندری باز اگر گو کمپانی قدزو کمپانی تو بایکاٹ کرده که قدزو اگر بیزنس کنه تورم بایکاٹ نمیشه ترشری مطلب اینه قصدو مطلب دیپ اند دیپر که است بله پابندی که تو موری اون مطلب پرایمری سکندری ترشری دیگه نام اگر این سخت نه بایکاٹ کرده پیش از اینکه مطلب اسرائیل جورش نزد وقتی که ملک شي اینا ملک آزاد نه و ملک ورکسته که جور نه بعدم که است پابندیا کنټینیو ملم غیر خاص مطلب سخت ترین پابندیا بده که نه بالکل دازی حکومت هر کدام از خود علیده ډپارټمنټ دشتن علیده افیس دشتن که کسته مانیټر مکده که میک شور نه صرف پروډکټ سرویسای اسرائیل نه خراب بلکه او کمپنیای که قدرنا کسته بزنس منا بل نارم کسته قچی بایکاٹ کنه سکندری و ترشری والا کسته زیاده بایکاٹ هم کسته ای گبای عربی ملکار مزنا که بزیر مزنا که 22 عربی ملکا کسته منیزی بسیار تسختی مطلب چیزا کدن یا خو البته کتاب از 1997 است یالی خو مو خبر است که ریلیشنشیپ است فول نورمالایز میشه گلف کنتریز کسته ای خو نو خبری است مطلب البته کتاب کورنه دیگه اپدیتد نیست اپدیتد شی تمامی از خبر است که یو ای تیم کست قطر است بحرین است اینا کست ریلیشنشیپ رو نورمالایز کردن دیگه خب به هر حال موری نه کست طرفی از بلی استوری کست دور نموری طرفی کتاب کست بلیمزو کست فوکس خمیلی دیگه اینام گه از خاطر زکی یا خو تریول ریستریکشن است گرد پرچی ملکا بس دیگه کست پابندیا کی دبلی چیز زدت بزمزو خاطر وقت اسرائیلیا کست کوشش مونه دسریزی که برایزی که متو نو بزنس اپورتونیتی برایز خود جور کنه نه کست از ملک از خود تریول نه بایر خلاص بایر تریول نه فول د دور افتاده ملکا مثلا کست مثلی لاتین امریکا و کست کی یک ملکا کست منیش در یامستان فول طرفی ایشین والا ملکا کست ساوت ایست والا کست طرف از اون ملکا کست مورا یامستان متر کتاب کو ذکر نه ونه کوم مردم ته خبر است که د ملکای امریکا کانادا استرالیا یورپین ملکا تمامی برای چیزا و حتی که مطلب ملکای کی مسلمان بود لیکن از من یک جمع پارتی شوروی که مو سوویت یونین می پارت زود از بعد آزاد شد در گرفتن به هر حال مطلب از ایست یورپ را گرفته تا سنترال ایشیا را گرفته تا رشیا را گرفته دیگه تا مطلب ایشین مختلف ملکار کسته خاص طور پر انڈیا وری ملکار کسته منیش کسته دامنیٹ نه خب مگر او تر جای کی ملتی نیشنل کمپنیا یا ترس مخره یا رفتن به تنمگه از مور یک ریزن چی ترسته کی جوانا از نه کسته مور او تر جای کسته چیزان بس برای زو کسته اینا کسته مثال میده یک مثال شی مطلب میده کی فر مثال کسته دا چیزا کسته د لاتین امریکا کسته اینا کسته پورا دو اگزوتیک جایش که موری مطلب فول انوکا جایشی که مردما که مورد منی هوتلایش کسته یک دنه کتابش دشده که وچ کسته اینا دا بوک مگا او کتاب را کسته او آدمایشته این کتاب را لکایی کده مطلب یک تر نداره بلکه همونایی که سفر که مونه دا او جایا کسته بزونا کسته چکار نه قدم جو هند رایتینگ کو بلیم جو حساب که کاپی وریسته بزونا مای اکسپریانسز خور کسته موگا برای از دیگه آدمایی که از بعد تریول منا چیزا کسته بزی کتابار که نام شد دا بوکشته نه دا منی اوتلشته بزی نه اونا ریکامندیشنز خو میدم خو کجا بورن کجا نرین چرنگ خوراک بخورین دا کدام اوتلا بیشتین کدام جای خوب است کدام جای خوب نیم تر که مطلب موبایل اینترنت کسته یک دیگه خور مشورم دیگه خو مگید فلانی هتل بور انتر یا فلانی جای تریول بور خوب اکومودیشن داره انتر خوراک داره یعنی کاست است اینج کنو یا اینی جاگا نارو انتر مشه خلاصه کسته مو اکسپریانسز خور کسته اینا کسته لکای کرد مگد این کتاب کسته ول د اسرائیل شروع شد در 1970 از بعد کسته یعنی پیش از دور اینترنت دیگه از بعد کسته د لاتین امریکا و د ایشیا مریال کراس د گلوب امی چیز است مگول آترش کسته هم آترایش کسته منای که لکایم که اسرائیلیا بودن و هم ریدرز کسته منا بودن که لیکن یالی دیگه ملکا هم است بس دیگه زبان هم است خاص طور پر مگه ژاپنی هم است منیز این فرم سال کسته چاینیز هم است دیگه ملکا هم کسته منیش ریکامندیشن کسته منیش میده بس هم خاطر تایتل یزی چپتر هم کسته نام شی پیپل اف د بوک کسته شما خبرن که ریزن چیز خاطر
چیز که اونام گمو اهل کتاب است اونتر کی کانسپت اهل کتاب مو داره که مگی یهودیا کستا مسیحیا کستا قد مسلمانا اینا اهل کتاب یعنی اوتر فالوور یزو پیغمبر است که اونا کستا خود خو خاص بوک داره که مثلا اهل مثلا یهودیا کستا کتاب تورات داره بس چیزا کستا انجیل داره بس مسلمانا قرآن داره بازم خاطر نام خودون خوره د بوک میلا بازم خاطر بازو کتابم مثلا کستا کتابای مذهبی که مطلب مقدس کتابا مثل بایبل و ریستم تا که نام شم چیزام شه یک دنا اتر نارملی کستا ندارن کستا یک بلوگ اتر کستا در مثلا گوی بایبل کستا مثلا شما د بوک اف جان میگین یا بوک اف لوک میگین مثلا بوک اگو پیغمبرای دیگر میگن مختلف چیزا کستا بلیشی چیزاش ده لکایش ده و مختلف تاپیکا کستا رندم تباری مختلف چیزا کستا لکایش ده این کتابم مترس یک دنا اتر ندر هر تریولر کی مورا و کستا اکسپریانس کوم گم مو اینی چیز ریکمند من ریکمند نه من اینجی بورن یعنی اینجی نارین خلاصه یک تریولر د دیگه تریولر موگه خوشم کجا رفته میتن خاص جایی که اگو کس دیگه اکسپریانس نکرده باشه اگو جای دیگه انوکا جایی کستا خب مطلب ما خالی یک ریزن چی گفتم خب ای دبره چرکی کتاب کستا نام شی استارتاپ نیشنز است یعنی برای چیزا کستا خب بازی کستا چیز اثر انداز من ای که مطلب نام کو مفولو ترجمه مور کی ملتی نشنل کمپنیا کستا نموره یا جوانایزمو کستا از عمر 20 سالگی خطا 35 سالگی 35 سالگی خنا کستا قریب یک درجن ملکار کستا تریول نو ترم جار که اکثر مردما کستا زیاتر نموره چیزا کستا یعنی د نسبت آبادی خموگه چونایی که مردمایی که سیاه هست یا مطلب که تریول نه بسیار زیاد است نسبت دیگه قوم خب بس ایچ تو ترانسلیت میشه ای تریول کدو د استارتاپ چیزا کستا بس اینا می مگه پیش ازی که یا مثلا مردمایی که چاینا خیال ترقی کرده د عنوان مثال کسته پیش نه چاینا خیال ترقی کرده اکانومیش چیزا کرده بزم تو خاطر دیگه مردما کسته مور یا کسته اونجا اینوست کدو یا برای بزنس کدو مور مگه اینا نام زیاد مار کی ماده اینا نام از توریست مل خاطر از توریست مل مگه زمان که مردما چاینا ر د نظر شید نمیمات او زمان کسته مو د اونجا رافتی سرمایه کاری کردی قدزنا کسته بزنس ها جور کردی کمپنیا کسته منیش جور کردی زبات که مو اونجا گلوب چیزا داشته یوروپیان زو فول بعد مات اینوست کدو شروع کرده منی چاینیز چیزا بزیو کسته د عنوانی مثال خو میده کی نگو بچه کسته از منیز یگو نوجوان بچهش کسته یگو دنه چیزا کسته جور کرده بوده یگو دنه کمپنی د نامی چیزا کسته کولانو کمپنی جور کرده کیو کسته سیومنا کلانترین سوشل میڈیا کسته یالی دمنی چایناش ده دیگه او بچه کی او وقتی را بنیاد جور کرده مطلب اولی کمپنی کسته ده اسرائیل کسته جور شده ده مثلا چیزیش که میخواه بگره دمنی چاینا کسته ای کسته مور چاینیز کسته یاد میگره نه صرف کمپنی خود مور بلکه کسته چاینیز یاد میگرفته ده مطلب هر روز کسته تا یک سال کسته هر روز 5 گنٹه مسلسل کسته کلاس داشته تا که مطلب زبان چاینیز را یاد بگیره و کسته بهتر بیزنس کنه مطلب در عنوان یک مثال کسته اگزمپل شکسته پیش مونه خب دیگه ما این مطلب مثال شکسته خب دیگه چرا مطلب یا خو مو گفتی ریزن که مطلب می بایکاٹ و کمپنیا کی بزنس از نار بایکاٹ میکرد تریول پریز نکسته گرد وچ نیبرز شرکسته درو گب میزنه همسایه شکسته مگاینا کسته منیم زی چیزی کسته نه صرف کمپنیا را کسته قچی ترمونه بزنس ها رینای ترمونه حتی که بعضی مردمایی که خاص عقیده درینا کسته مثال بهایا را میده مگه بهایا کسته در شهر حیفای اسرائیل کسته دنه تمپل داره یک دنه عبادتگاه داره پس مردما چرکی برای عبادتگاه هم رفته برای زیارت چی یا برای عبادت کسته پس همزو خاطر عربی ملکا کسته توتل کسته بلی پوره زی بهایی فیت کسته مردمایی که بهایی برای پوریز نکسته کرده پابندی زدن یعنی نه صرف بزنسار میزنه بلکه پورا چیزا کسته مطلب یعنی قض مطلب نا سخت بایکاٹ خود کسته در خلاف از نام مکده گاه یالی مطلب چینج شده دیگه اینام اگر مو استیمیت دی که مثلا یک قض بایکاٹ که عربی ملکا کده بلیز مو که پابندی آزده من 6 سال مورچ قسطاوان داده مو کسته اندازی ازو کسته قریبی $100 بیلیون است
हो मतलब یک است استیمیت ازرم در وزیرم که است یک مثالم دادی که مطمئن نه چطور که است در چاینا که است بیزنس خمونه بس در عنوان مثال که است یک کمپانی که است مثال چه میده او کمپانی که است نامش است نتافیم که است خو این نتافیم که است چیز جور نه بازی که است یگو چیزا که است یک مرتکه که است چرک اسرائیل که است متر دمنی میدلیست است و میدلیست اکثر صحرای است و خشک است استان کلان مسلک است اونجی آو است دیگه این مرتکه که اول که امیگریت کرده ده یک است از چیزا که از پولند کرده بابیش که است مطلب قدم چیزی که امیگریشن که کرده بودن د فرست ورلد وار که است یک وارسا که است گو پروگرامی نداشتن دمنی یورپ که است که اینا مطلب خود سلف دیفنس که است برای جور کرده بودن دیگه یک است منیزو که است سرویس کرده بزرگون که مطلب مو 1930s والا که است مایگریت کرده د اسرائیل ماده ده بزی که است اول قدیگو دنه سرکاری کمپانی کار میکرده که کار از روی می بوده که مطلب ایریگیشن سیستم جور کنه نظام آبپاشی که است چیزا که است برای بزینا چیکار میکرده که از دریای اردن که است و بحر گلیلی که است از اون چی که است اینا کانال سیزم کرده که او بیر دمنی علاقه نیگیف که مطلب یک صحرایی علاقه مطلب یک خشک علاقه است او علاقه که است اینا برایش آباد کنه بزمی علاقه چر که نیگیف که میشته که صحرایی علاقه بازی که است یک نوتیس من یک گبره نوتیس نه که مطلب خپالوی خانیزی که مطلب دیگه خانه بده خانه هم سایشی او ایریا که است فول خشک او که آوید نمیده لیکن اون فول یک تنه کټه درخت که است گرو کده بس مطلب اینا که از وقت که اینوستیگیت نکردی درخت بغیر او چطوری قص کټش دی قص سرسب شده قص چیزاش بس اینا توغمونه که د تای چیزا که پایف که رفته ده تای زمین و پایف که گریزه سلاخ کشته ده از اونج که چخخ که او میماده بودم چخخ که او کسته درخت را انتر سرسبز کرده بزی کسته و آیدی کانسیپت از اونجی آیدی دریپ ایریگیشن میگن بس چرکی و دوران که است پلاستیک ایجاد شده ده پایفای پلاستیکی مای بس پایفای پلاستیکی که است کلو ارزان است بزمزو خاطر که است اینا د بنیاد پایف پلاستیکی که است بزمو چخخ ولا او سیستم ایریگیشن رو جوړ دیگه سیستم ایریگیشن شما خبر نه که پایف تو پالی د جایزی که مثلا فول رنگی چیزوری او ری کن که او تمامش بخار شون اکثر شد درخت فول کم شي بیرسه دیگه اینا که است پایف کشینه بس پالو یا درخت که است یک دنه ریزه پایف میله که از چخخ او میله مطلب یک مین پایف که مورز منیز یک دنه ریزه بریک فول پایف که است رنگی تیوبی بریک وری که است سرینج تایپ وری رو بدن یک طریقه است یا مطلب پایف که است اونجا ریزه سولاخ از بنیش مونه که است خلاصه एक नेटवर्क की पाइप फस्ता की izmanizu के स्तर पाली हर दरख्त या हर बूटा के स्तर उनकी चकक आओ माय बस इनाम का हमसे खातिर के स्तर मो द मतलब 50% लेस आओ के स्तर यानी 50% कम आओ के स्तर मो 40% मोर के स्तर फसल के स्तर गिरफ्ता में यानी तो थोड़ी ड्रिप इरिगेशन के स्तर बस चर की आओ के स्तर खाली मसले इसराइल नहीं है मसले एक बुलुक मुल्का है بس همون خاطر که است ای سیستم خور که جور منه بس همین سیستم خور که است ای چیزا منه پیتنت منه پیتنت شما خبر استن که تو مطلب ریکارد منی گو چیز که تو ایجاد منی نو چیز را تو بزور ریکارد منی بزور که است مطلب حق بیزنس شی دستو محفوظ میشه اگر گو کس دیگه میخواد استعمال کنه باید تو را پی کنه برای تو کمیشن چی او ایده استعمال یا پروداکت استعمال بس یالی بس اول خو مطلب ای مطلب می ایریگیشن دریپ والا ایریگیشن سیستم بیام زو چخخ والا نظام آبپاشی یا نظام آودوی درختا یا سوزیا یا فارمینگ یا رنگش مو مگن وقتی که مطلب ایره یا اول خو د اسرائیل جوړ کړ بزو کمپنی جو د نام ازي کسته پروډکټ کې جوړ منه د نامي نټافیم مونم سیستم هم پروډکټ کسته بزیالی کسته تقریبا پروډکټ ازي کسته دیگه ملکا کسته خریدو شروع نه یعنی تقریبا د 110 ملکا کسته یالی کسته پیلاو شده مگس از خاطری نمزی نتافه مطلب می دریپ ایریگیشن سیستم یک بلوک ملکا کی فول مخالف اسرائیل بودن اونام کسته دیپلماتیک ریلیشن خورشتن چرکی امی پروڈکٹ رو یوز کنه امی سیستم رو کسته یوز کنه برای که زراعت بچاو کنه الان که سیاسی طور پر مخالفی ملک شی بوده لیکن از خاطر یزی ایجاد از نه از خاطر یک نظام شی از خاطر یک سیستم شی که مطلب برای زراعت از نه کلو فایده بوده چیزا یک مثال چی نامیده که مطلب سنترال ایشین ملکا و دویم کسته چیزا کسته یک زمانی قدزی ساوت افریقا که مطلب چیزی شما خبرین که اونجا مطلب یک
اپارتاید والا کسته ملک بودن که منیشی که خلاف سیاها بودن مطلب انگریزا که مدد ساوت افریقا کرد مطلب ما نمیخوایم از بلی چیزی خوب برو بودش نیز بلی تریک لیکن تمامی شما استوریش خبر هستین که مطلب یک جماعه کسته سیاها را اونجا مطلب بد تریت مکده سیتیزن وری چیزا کسته تریت نمکده به هر حال نیلسن مندلا کسته مطلب کامیاب میشه که مطلب نظام حکومت در چینج کنه و سیاه و سفید تقریبا کسته بریش برابر چیزش برابر شنه بزینا چر که یک انقلابی چیزا بودن که مطلب ما آپارتاید والا سیستم شد ختم کرده در ملکاشی تای زیر لیدرشپ نیلسن مندلا بس چر که اسرائیل مو پالیسی خلاف فلسطینیان بزمزو خاطر نه که قد زور ریلیشنشپ شي صحیح نبودن مطلب سیاسی طور پر لیکن از خاطر اینمزی نتافه ممی ड्रिप इरिगेशन सिस्टम कस्ता न सिर्फ ना डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप खद ना नॉर्मल न बल्कि ना कस्ता बिजनेस हम मना वक्त की वज़ीर आज़मी चीज़ कस्ता माह बस खुलासे गबजना ये चीज़ है कि मतलब اینا یک تنه کمپانی جور نه یک کمپانی ریگیشن اینا کستا فول دور دور تریول منه و ملک برای امزی که مطلب یک سیستم که جور کنه یک پرودکت که جور کنه اور کستا سودا کنه او ملکان نه صرف کستا پرودکت از نار میخره بیزنس از نار نه بلکه دروازه دیپلوماتیک ریلیشنشپ خورم قد حکومت از نه کستا چیزا منه یعنی هم اکونومیک فایده بالنن هم کستا سیاسی فایده نه متر که ما گفتم که مطلب می ایریگیشن سیستم از نه یعنی تفهم کستا د 110 ملک دنیا کستا बिजनेस में خلاصه اینی دو اگزمپل شکسته باز یک مثال دیگه میشم کسته اینا میده یگو مرتکب ده دنامی کسته میدویت کسته تاباله مسته او کسته پیدا شده ده چیزه کسته ده کالیفرنیا باز از این کسته او کسته ده دوران استودنت کسته گر اونایی که دمنی ویست خانده ما دیگه جای خبر نیم ما امریکا کسته خبرم هر جای کسته اینا استودنت ارگنایزیشن داره ده زیادتر یونیورسیتی کسته دا اون چی کسته بزینا کسته برای ملک کسته تبلیغ منه و سیاسی والا کسته استرگلا کسته برای شما مطلب اون استودنت چیزایش کسته دیگه ای خود از این کسته یک مبلغ زایونیزم یا مطلب صهیونیزم کسته ای خود از این بوده بچه کسته بزی که در اسرائیل کی تریول نه بزون چی کسته دیگه مرافته از این کمیونیتی در دیگه کمیونیتی کسته مطلب مو تبلیغ زایونیزم یا مو صهیونیزم را کسته مقدم باز در 1900 کسته دخل از ما کسته 82 یا انترا کسته رافائیل کمپانی که مطلب گو اگزیکتیو شی بوده قد از کسته گو دیسکشن داشته باز منی زی دیسکشن ای موگه که اسرائیل کسته ضرورت نداره که مطلب اور شما تبلیغ شرکنین مطلب پولیتیکل سیستم شرکسته تو بوری تبلیغ شرکنین بلکه کسته یک بیزنسمن ضرورت داره باز میدویت کسته مطلب دماغش کلیک نه مطلب لیش اثر انداز نه باز بابی زی کسته یگو ترانسمیتر یا ترانزیستور والا سیستم داشته که بیسد اون اپتیکس بوده بازی که مطلب دماغ کلیک نه بازی مور امو کاروبار بابی خور کسته دنام زو کسته کمپانی جوړ نه و کوشش نه کی امو بزنس زور کسته امو پرودکټ اس خور سودا کنه زه کمپانی د کمپانی دیگه کسته برش تبلیغ مکده مزوبات کسته بازی کسته یک چیزا جوړ منه یک سید کمپانی کسته جوړ منه سید کپیټل کسته کمپانی جوړ منه د نام اسرائیل سید پارتنر کسته دیگه سید ما میخوام کسته کمو سید والا اینوستمنت کسته کم ریزه کانسپت شو بگم برای زو دوستای کی فامیلیر نیسته خود از کسته یک ونچر کپیټل والا کسته حساب کنو کی کمپانی هستن خب مطلب ما پیشنا ویدیوش کسته از پیشتر ویدیو کسته گفتم ونچر کپیټل کسته اما تک مو ادونچر مگی ونچر از ادونچر کسته گرفته شده که تو مطلب میخوای کو جای اینوست کنی که یک بیزنس تابال استابلیش نشته تازه شروع شده گو یک ایده است یا یک نو پروداکت است که تاوالی کستمرز نداره تاوال تست نشته دونه چیز مارکت که د انگلیسی مونگی بیتا فارم یعنی درو دیولپ میشه من یک چیز کسته بس تو مگی یار میتونه می پروداکت یا می سرویس یا می گو چیزا کسته میتونه گو مارکت داشته باشه بس تو منی زو کسته اینوست کی مونی بس تو مشی ونچر کپیتالیست کسته بس میتونه مطلب تو د منی زی نقصان کنه میتونه پروداکت فیل شنه میتونه سرویس کی تو چیزا مشو میتونه فیل شنه بس سرمایه تو ډوب شنه یا میتونه کامیاب شنه و سرمایه تو کسته دوګنش نه ترګنش نه خلاصه به هر حال مزو خاطر چرک ریسکی سرمایه کاری مزو خاطر کسته وره چیزا مګه بس سید
معنیش این است که مطلب فرض مثال گو آدم است قد گو نو ایده ما یا قد گو نو پروداکت ما یا خود چیزا خود چی مطلب پیسه نداره باز مگویار پیشی در اینوسترها که مور مگویار ما کسته میخوایم کسته اینی را لانچ کنم همین چیزی خود کسته بازم اول نه پیسه که اول نه سرمایه کاری که موشه اونور مگه سید منی هم تا که نام شم موشه سید دیگه دانه را مگه تو اگر میخوای گو چیز درخت کشتونه گو چیز شروع باید دانه داشته باشه دانه که زمین گور کنی آب بدی بازو کشت میشه تو صبح که درخت جور شد یا فرض مثال کلان پودش دستور میوه میده یا مثلا تو دانه میده در بدلیش کسته بزین جمع کسته اما اول نه اینوستمنت ها که منیزم میشه اونور میگه سید کپیتال یا سید اینوستمنت کسته بزین مطلب هم د گراج از خود خو مثلا حساب که دازرگی د بیٹک از خود کسته اینم زیالا کسته شروع مونه اینوستمنت باز مردمای دیگه هم کسته منیشی چیزا کسته دیگه مردمای که امزالا وینچر کپیتال ولا اینترست داره باز ناقض نکسته یک جای کم شد چرکی نامزی پارتنر اسرائیل سید پارتنر دیگه اینا تقریبا یک ما کسته 230 یا 260 میلیون دلار کسته اینا ریز منه برای اینزی که مطلب اینا اینوست کنه برای یک بلوک کلان کمپنی ها کسته اینا منیش منه شما یک چند نام کمپنی هاش کسته خبر هستن مثل که ansar.com اگر شما کسته منیزی خبر باشن خب زباد کسته باز ای کسته چیزا کسته باز یک کرتا سید اینوستمنت رم کسته ایلمونه و یک دنه کمپنی دیگه کسته جور مونه دنامی منچ کسته نام چر پیش از خود کسته نوٹ کدام دنامی وی رینگو وی از ویدیو رینگو کسته رینگ تون مگه ای کمپنی کسته کارتی بوده که دوره سیل فون یا موبایل فون کسته ویدیو والا کسته رینگ تون کسته جور مکد خلاصه به هر حال اینی که مطلب اول چیز کمپانی جور کرد از بعد چیکار کرد از بعد چیکار کرد مطلب از اول کسته خود از این مبلغی موضوع سیاسی نظام بود مبلغی صهیونیسم کسته بود و برای اسرائیلی از خود تبلیغ کرد بس قدر فایل کمپانی ما ضرور ریپیت نم لیکن امپورتنت که مطلب مو اگزیکتیو شیر مگیار مو زردی یک مبلغی سیاسی نداره مو کسته برای یک مبلغی بزنس والا داره مو یک برای یک بزنسمن ده کار مو برای یک آدم داره که برای چیزا کنه بزی کسته تو خاص یک کمپانی ده دیگه کمپانی کسته مور بزمی آخری کمپانی که جورمونه بزی کسته تریول مکده کلو تریول مکده کراسی تمام جا کسته تریول مکده برای کانفرنس های درباره بزنس ها کسته ده منیش مشده لیکن امپورتنت از وی بوده که او کسته ده هر جای که مرافته از خود پریزنتیشن جور کرده و پریزنتیشن کسته درباره چیز بوده درباره پوره کمپنی های اسرائیلی ها و درباره ایجادات از نبوده درباره چیزای از نکسته بوده و ده هر بزنس ها که مرافته یک کسته پریزنتیشن ده دو شروع کرده یعنی ده جایزی که کمپنی از خود پروموت کنه یک کسته پوره اکانومی اسرائیل پوره ایجادات شیره پوره کمپنی های شیره پوره استارت اپ شیره کسته درباره از نام گفته و یک کسته مطلب دینوان یک مثال کسته میدم پیچ که منم مطلب تو یک میخوای مردوار کنوینس کنه که بیا د ملک از مو کسته اینوست کنه و اونو خوب مطلب یک طریقه زور کسته یه مقدم گفته که انا مثلا شما که کامپیوتر که میخرن کامپیوتر تو میتونه از مختلف کمپانی ها کسته باشه تو میتونه کسته فول توتال مختلف کمپانی باشه لیکن منی ازو کسته لوگوی چیزا کسته لگیده دبر ازو کسته لوگوی انتل لگیده مگه یعنی کامپیوتر که تو خریده یا یعنی لپتاپ که تو خریده बेशक मतलब दिगर कंपनी असतं खुद लॅपटॉप लेकिन प्रोसेसर शिके दुरून असतं चिप शिके दुरून असतं वज इंटेल असतं बस आमचं खातीर मग تو की मोबाइल تو की कंप्यूटर चीज़र लैपटॉप में खान तो मुफाहमी को वही खो बेशक ये मतलब कैसा از فلانی کمپانی आहे लेकिन منیزی پروسسور شی چیزیش کسا از اینتل است مگه اگر شما خبر باشین برای زو چیزا که مورا مگه اگر مطلب شما خبر باشین هر پروداکت که شما یوز منین برای بزنسمن ها یا برای زو چیزی کمپانی ها کسته گپ خورم زیالا مگه اگر شما هر پروداکت که استعمال لین اگر مو منیزو कंपनी अगर वो प्रोडक्ट इसराइली के वो अगर मोम गुफ्त अगर रंगे इंटेल और पॉलिसी में कदी कि मोम कस्ते एक लोगो एक मज़े कि मनीज़ी कस्ता गो प्रोडक्ट अज़ मो अस्ता यानी इसराइल इनसाइड अज़ी अस्ता मुगो शुमो मने हर चीज़ को वशम करें शुमो सेल फोन खोरो कंप्यूटर खोरो चीज़ें खो गाड़ी खो मेडिकल डिवाइसेस खोरा मतलब खुलासा फूड हर चीज़ की मगर शुमो कस्ते की बाल मुकदम तमरीज़ कस्ता ज़रूर कस्ता नामज़ों पैदा मुकदम यह मतलब ये तरह एडवर्टाइज मना चीज़ें कस्ता तबलीग खोरा
و دیگر تبلیغ خویی رو منم گما کسته پیش از اینکه میخوایم ادورتایزمنت کنم تو که آدینس از مکی است اگر ما تو کدام خو اینی بیزنسمن کسته اینجا ما تو خو مخالف از نه آیا دمن اسرائیل است اگر بود به ما کسته اونا رو دروش میگم خو مخالف است شما این کامپیتیتور شما اونا که قد شما دمن امزی فیلد کسته کامپیت نمن امزی ایریا مارکت کامپیت نه مخالف شما کسته دمن اسرائیل است شما اگر اسرائیل نیستین شما اینی چیزار کسته از منی ازی کسته میس منی یک گلوب چیزار کسته دیگه مگه ये सिर्फ मेडविड नहीं इस तरह के मेडविड और बिस्यार ये लोग ज़्यादा इसराइली आस्ते कि ना कस्ता सालाना मनी हजार हा कॉन्फ्रेंस आ कस्ता मोरन वादा मनी जो कस्ता पूरा इकोनॉमी खोर कस्ता इना कस्ता चीज़ामनन तबलीग शर्मना इना कस्ता मुबल्लिग चीज़ें शस्ता खुलासे चैप्टर कस्ता इनमें जीमा ख़त्म मुनम कस्ता इनमें बेसिक इनमें कस कस्ता अस्ता दिगा लेकिन मनी जी कस्ता मो अजी چیز یاد گرفتم میتونی مطلب یک ریزه کامنتری که زمانش کنی خوب است دیگه اون موقع است که مطلب خود یاتر موقع مطلب ما قد دو کسته اگری منم این طرح است که شما یک قوم مطلب تر نمیتونه کامیاب شونه یک آدم یا یک خاندان کسته صرف تر کامیاب شده نمیتونه که فرمثال تو گو چیز جور کنی تو دخانه تو باشه بس تو خیال کنی که گو کس مایه چای کی آیدیا است چای کی پروداکت است چای کی تو از پرسنل باشه یک آدم باشه یک خاندان باشه یک ارگانایزیشن باشه یک کمپانی باشه چای کی یک ملک باشه او زردی تبلیغات داره او کس زردی ادورتایزمنت داره و زردی خوشنمای ادورتایزمنت داره خوشنمای ساده کدو چیز کدو کسته دو خاص طور پر تو مطلب می خودی امزی یک کتاب که لیکای کده دیگه این کسته تو پورا کمپانی خور کسته میرا آدمای خور میرا سکسس استور د صورت استوری خوشنمای کده مطلب پورا چیزا جوړ کده ساده کده ادورتایز کده د صورت گرافیکس هم کسته د بنیش پیش منه دیگه تو مطلب پورا کسته چیکار نه برای دیگه مردما اینترستینگ جوړ کده تبلیغات چمونه دیگه پیغام زی اینمی چیز است که یاد گرفتیم زی اینمی است که مو کس زردی مبلغ بیزنس های خو هم داره زرد زی داره که فرمثال و آدمایی که کامیاب شده یا فرمثال که برایت هستن از خود و چیز جور کرده بریز نکسته گپ دی بریز نکسته تبلیغ کنی بریز نکسته کنی ما یک واقع کسته از یک قوما ما کسته دیاد ما مطمئن نام زو آدم زیاد رفته گو کس برای خاندوی فارسی کسته در ایران رفته خالص نکنی پی اچ دی کدت بازو که زنجی آمادت ما مطلب دادم نمونده کی بوده کی شندم کی چیزه کدام مطلب یک ریزه چیزیش است بازو مگه که بخوام که می گپ بزوین میترود که اگر فرمثال کسته آترای ایرانی گپ شمیزنم گه فرمثال حافظ است یا فرمثال کسته سعدی است یا فرمثال یگو کتا آتر زو است مگه اوناس خود به خود کتا نشته و جیزو که اونا کسته کتا شدن یا گو جای که رسیدن از خاطر ازی که یک بلوک کامنتریش ده یک بلوک مردم کتابا لیکای که دواره زندگیش لیکای که دواره کار از نالیکای که مگه وقتی که توی ترکیکتی وزو کسته یگو چیز جور میشه یگو شخصیت یگو نامور یگو چیز آدم کسته جور میشه ما واقعی کسته اگرینم قدم زیگب کسته چای که بیزنس باشه چای که خوبیای یک مردم باشه چای که مطلب کامیاب افراد چی باشه خلاصه اون سکسس استوریش تا که دواره از نه لیکایی نشنه گپ زده نشنه ادورتایز نشنه تاوزم ران رکسته ای کانسپت دیگه مردم کسته دوباره بزوم مردم کسته چینج نموشه به هر حال دوباره کسته شاید کانسپت کلیره دیگه تمامی خبر است و گو کتا گپ نی است تبلیغ کسته ضروری است تشکر شاوشم خوش